4 تکنیک مهم که در میکسر استفاده میشه. اولین چیز گین استیجینگ است. همچنان گین و تریم هر دویش یک چیز است. این با معنی است که چقدر این میکروفونتان حساس باشه در مقابل آواز. اگه این زیاد شود بسیار حساسیت میکروفون زیاد میشه، هر رقم آواز دیگر کش میکنه. اگر بسیار کم باشه هیچ آواز کش نمیکنه. اگر به مقدار ضرورت باشه تنها آوازی که پیشوریش است مثل آوازخوان تنها آوازخوان کش میکنه. همیشه که گین استیجینگ کردین پایین میایین از طریق فیدری رو بالا و پایین میکنین. ما زیاد نفرا رو دیدیم که اگه آواز پخش میباشه میره گین بالا میکنه، کل چیز خراب میکنه. همیشه باید تنها فیدر بالا پایین کنین. گپ دوم EQs به خاطر استفاده میشه که میخوایم آواز خود شیپ بدیم. های ما وقت استفاده میکنیم اگه میخوایم که آواز خود کم روشن‌تر بسازیم و یا در سر آواز دیگه آواز بیاید. مثلا کمک های که بدیم بالا میشه. سوم میدهم وقت استفاده میکنیم رنگ آوازمو بیرون برای کمک میدیم. و چهارمی لور ما وقت استفاده میکنیم که اگر میخوایم آواز خود غور بسازیم میایم لویش زیاد میکنیم. مثلا با آواز خودم من همیشه لویش پایین میمانم وقتی که آواز من غور است و های و مد زیاد میکنم که آواز ما در سر دیگه آواز بیاره. با هارمونیوم من همیشه لور مکمل قطع میکنم و هایم یک ذره کم میکنم و همیشه مدم عدالت ودی میمونم وقتی که های لو مکان ناورین در میاد. با تبله ما همیشه لور زیاد میکنم، میخوایم بیس تبله زیاد باشه، هایشو میگذره زیاد میکنم. با صدای خانما به خاطر که آواز خانما اکثرا غور هیچ کار نداره همیشه لورم کم میکنم و هایم کم میکنم، کمک مید زیاد میکنم. در میکسر بسیار گپای دیگه هم است که آکس است، مثلا پنینگ است، افکت است، میوت باتن، سولو باتن، لوکات یا های پاس فیلتر. این تنها 4 چیز بسیار بیسیک و بسیار مهم بود که ما براتون گفتم. اگر دیگه موارد میخواین که براتون بگم براتون باز با ویدیو جور میکنم.